بسم الله الرحمن الرحیم. پیش از خطبه را خواندن یک اعلانی از روی دلسوزی گوییم برای شما میکنم که بعضی برادرها بر ما مراجعت کردند که همین روز جمعه که شستن بدن این سنت است که در روز جمعه باید ما و شما غسل کرده به نماز جمعه بیاییم، لیکن از بس که وقت خنک است و بعد غسل کردن وقتی ما به جمعه میاییم به هر گونه بیماری ها مبتلا میشویم. آیا همین یگان چاره دارد یا نه؟ خداوند در قرآن میگوید یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. همه وقت پروردگار شما از شما آسانی را میخواهد، هیچگاه مشکلات به بالای بنده آوردنی نیست. حبیبی خدا میگوید یسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا. همه وقت به امتان من آسان گیرید، هیچگاه مشکلات بالای امتان من نآرید. انما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین. حبیبی خدا میگوید من فقط برای آسان گرفتن آمدم، برای مشکلات بالای بندگان خدا آوردن نآمدم. همه وقت آسانی را میخواهم از برای شما. از این خاطر برادرانی که شما غسل میکنید، از همه شما خواهش من این است که شما این سنت پیغمبرتان را ترک نسازین، لیکن سحر شما غسل کنید. وقتی نماز بامداد که خواندید، بعد نماز بامداد شما غسل کنید و در خانه های گرم تا نماز جمعه شما ایستید. قریبی های ساعت موعظه که شروع شد، شما باز اگر طهارتان شکست طهارت نو کنید و بعداً چیکار کنید؟ بعداً به جمعه بیایید. این حالت انشاءالله شما از خنکی نجات میابید. لیکن به همین ساعت موعظه یا به ساعت 12 اگر شما غسل کرده آیید، البته در بیرون ها می نشینید، در داخل ها شینید، الکی فصل زمستان است، شما بیمار می شوید، دیگر از این معرکه ها و از این مجلس های خیر شما دور می مانید. یعنی همه وقت البته شما کاری کنید که در بدنهای خودتان هر گونه بیماری ها را پیدا نکنید. حضرت ابوبکر صدیق خدا رحمت کند وی میگوید که ثلاث لا یدرک بالثلاث. سه چیز را از سه چیز یافته نمی شود. حضرت گفتن اولا این دولت را به خواهش و به میل و به آرزو یافته نمی شود. تا اگر در تقدیرات تو دولت کشیده نباشد، بایی کشیدگی نباشد، تو بای نمی شوی. و دوم حضرت گفتن جوانی را برنگ و بار یافته نمی شود. یعنی اگرچه امروز موی سفیدهای ما سله نمی اندازند، موی سفیدهای ما و شما جامه ها و جیلک ها در بر نمی کنند، موی سفیدهای ما و شما امروز ریش هاشون نمی تراشند، هر زینتی که خودشان دهند آنها به جوان هیچگاه مانند شده نمی توانند. خداوند این قوت جوانی را، این قدم جوانی را، همه اینها دیگرگون هستند. حضرت میگوید که شما برنگ و بار ای موی سفیدها هیچگاه جوانی را دریافت کردن نمیتوانید. یعنی آن چیزهایی که در پیری برای شما زیبنده است همونها را در بر کنید. سلام حضرت گفتند و صحت بالادویه، تنی صحت به دارو یافته نمیشود. یعنی وقتی اگر شما بیمار شوید، هرچی اگر دارو هم که استفاده کنید، شفا هم که یابید، دیگر او شفای اوله در دست شما نیست. از این خاطر پیشگیریش بهترینش همین است که شما بر وقتر غسل کنید در خانه ها از قسم سحر، یعنی بعد صبح دمیدن. انشاءالله تا جمعه اگر شما که آیین، این حالت شاید که خداوند شما را از ضرر سرما نگه دارد. توکلم به خدا گفتگی و بعد آمدن گیریم به این نمی شود. رسول اکرم میگوید قیدو و توکل، پای اشتر بند به توکل بر خداش انداز.
شما هم همه حالتها را استفاده برین به این عقلهای خدا دادگی، بعدا توکلتون به پروردگارتون کنین. این بهترین صورتش است. الحمد لله الذي قال في كتابه توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. والصلاة والسلام على رسوله قال في كتابه كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين. از این خطبه‌ای که برای شما تلاوت کردم معلوم شد که جمعه ما در اطراف توبه صورت میگیرد و توبه باید چگونه باشد. آیا توبه بنده گناهگار در نزد پروردگار قبول می شود یا نمی شود؟ در اطراف این موضوع من می خواهم با شما تا وقت معین شده صحبت کنم. پیش از آنه که این موضوع خیلی دلچسب و خیلی با ذوق شروع شود، می خواهم حدیثی را از حدیث عبدالله ابن مسعود که داعی همین موضوع است برای شما خوانده دهم تا که برای پیش از دعا کردن ما به نهایت قابل قبول است. پیش از حدیث خواندن به همه شما برادرای عزیز یک مراجعت دیگر همین است که تلفن هایی که دارین خاموششون کنید. در داخل مسجد تلفن هایی که دارین خاموش کنید تا که در صحبت ها خلل پذیر نشوند. عن عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم. عبدالله مسعود که حضرت لقب‌های داشت، صاحب النعل، صاحب الوساده، صاحب کفش، صاحب تکیه، صاحب آب طهارت. عبدالله مسعود از کسانی بود که دائم کفش های پیغمبر خدا را در پیش پای پیغمبر می گذاشت. عبدالله مسعود از نفرهای بود که مثل بالیش تکیه‌گاه به پیغمبر می شد. عبدالله مسعود کسی بود که پیوسته آب طهارت پیغمبر را آماده می کرد. با همراه مادر خود چندین سال در خدمت پیغمبر خدا قائم بودند. موسی اشعری میگوید وقتی من از یمن آمدم عبدالله را همراه مادرش در خانه پیغمبر دیدم، هیچ جدا کردن نمیتوانستم که عبدالله عضو از این خاندان نباشد. من تصور میکردم که این عبدالله همراه مادرش عضو از خاندان پیغمبر باشد که بسیار رفته آمده داشت. همین عبدالله ابن مسعود که هم مسلکان هم رفیقان او میگوید پیش از آنی که حدیثی را میگفت وجود حضرت میلرزید. در پیشانی حضرت میگوید عرقها پیدا میشد، رگهای میگه وجودش ورم میکرد که مبادا که سخن پیغمبری خدا را کم و بیش کنند. اینقدر میترسیدند. حضرت گفتند حبیب خدا گفت من قال استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه غفرت ذنوبه وان كان قد فرت من الزحف. رواه ترمذی، ابو داود، حاکم.
میگوید حبیب خدا گفتند اگر کدام از بندگان خدا گوید استغفر الله الذی، طلب مغفرت میکنم به سوی همان پروردگاری که لا اله الا حی القیوم، به سوی همان پروردگاری که حی است، زنده است، قیوم است، و جز ذات او دیگر هیچ ذاتی نیست. و اتوب الیه، و توبه کردم به سوی این پروردگار. اگر کسی این کلمات از زبانش بگوید، با زبان خود این کلمات تکرار کند، حبیب خدا گفتند غفرت ذنوبه و این کان قد فرت من الزحف، اگر چنده که از جنگ بین کافر و مسلمان پشت گردانیدگی و گریختگی هم که باشد، خداوند با سبب این کلمه گناهش می بخشد. که از جنگ گریختن چی گناهی وزنین هست. با این خاطر ما و شما هم با این حدیث پیغمبری خدا تکیه میکنیم و از این بشارت حبیب خدا استفاده میبریم و دست به دعا میبرداریم و میگوییم نستغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و نتوب الیه. پروردگارا، ما یک گروه بندگان اومدیم، بیگناه نگذشته بر ما ساعتی، با حضور دل نکردیم طاعتی. پروردگارا، یک گروه بندگان جمع شدیم که همه ما آلوده عصیان هستیم، همه ما آلوده گناه هستیم. به سوی درگاه تو دست میبرداریم با امید آنکه خدای مهربان انک تحب العفو فاعف عنا، تو مغفرت دوست می‌داری، تو کوره کردن گناه را دوست می‌داری. ای پروردگار مهربان، گناه‌های ما را مغفرت بگردان، گناه‌های ما را کوره بگردان. و خدای مهربان، عفو کردن تو دوست می‌داری، گناه‌های ما را عفو بگردان. خدای مهربان، در دل ما بندگانت محبت خودت را، حبیبت را، اسلام و قرآنت را جایگیر بگردان. و خدایا، توبه هایی که به سوی تو میکنیم، توبه های ما را قبول بگردان. و خدای مهربان، گناه های این جمعیت مغفرت بگردان و در هر قدم هایی که از راه های دور و نزدیک زدن، خدایا در عوضش حسنات کتابت بفرما. بیماری های این جمعیت ما را شفای کامل و شفای عاجل نصیب بگردان. مسافرهامان خدایا صحت و سلامت به خاندان برسان. این جمهوری ما را پروردگار مهربان آرام بگردان. عدل انصاف شعار این جمهوری ما بگردان. و رهبر ما را خدای مهربان، رئیس جمهور، در هر یک عملهای نیکی که برای آبادانی تاجیکستان دارد، خدایا موفقش بگردان و عمر دراز و تن صحت نصیبش بگردان. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار برحمتك یا ارحم الراحمین. توبه چی معنا دارد و بنده مؤمن چگونه باید توبه کند؟ پیغمبر خدا میگوید که حدیث ابو هریره هست، سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول والله انی لاستغفر الله و اتوب الیه فی اليوم اکثر من 70 مرة. رواه مسلم. حضرت گفتند از پیغمبر خدا شنیدم که می گفتند هر آینه من طلب مغفرت می کنم و توبه به سوی پروردگارم می کنم در هر روز زیاده از 70 بار.
زیاده از 70 بار به سوی پروردگارم هر روز توبه میکنم و طلب مغفرت طلب میکنم. یا ایها الناس توبوا الی الله واستغفروه فإني اتوب الیه 100 مره. حبیب خدا در دیگر حدیث میگوید ای جمعیت مؤمنها، توبه به سوی پروردگارتان کنید، زیرا این که من از 100 بار هم دیده زیاد به سوی پروردگار هر روز توبه میکنم. توبه معنایش این است که خود کلمه عربی است، معنای بازگشت از گناه، پشیمان شدن از گناه را توبه میگویند. معنای توبه پشیمان شدن از گناه، بازگشت از گناه را نامش توبه هست. انسان وقتی که خیلی مانده می شود، خیلی دل سیاه در او پیدا می شود و شرمندگی او روز به روز در نزد پروردگارش زیاد می شود، عاقبت می خواهد که توبه را انجام دهد. در اصل گناه دل انسان سیاه می کند. خداوند در قرآن به ما و شما می گوید و این علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. در دیگر جای قرآن می گوید و این کل نفس لما علیها حافظ. ای مردم هوشیار باشید، می گوید، تأکید به سوی همه ما و شماست. هر کدام شما در نظارت هستید، هر کدام شما را کراما کاتبین، ملائکه های خیلی با قدر گرامی دارم که شما را نظارت دارند. به قدر اونها برسید، اونها را گرامی دارید. گرامی داشتن اونها چیست؟ از گناه ایستادن است. در هر مکانی که ما و شما گناه میکنیم، این گناه ها در نزد پروردگار نویسانده میشوند. چگونه که در حکومت ما و شما یک جنایت میکنیم، یک دیله جنایتی برای ما و شما کشاده میشود، هر بار که ما و شما هم گناه ده اگر صادر میکنیم، در حال یک دیله جنایتی در نزد پروردگار به نام ما و شما کشاده میشود. ز چنگالی گناه کن بانگ آشوب، ز چنگالی گناه کن بانگ آشوب، دری رحمت به دستی توبه میکو، به آب توبه کن جرمی گناه پاک، که زهر آمد گناه و توبه تریاک. شاعر میگوید ای بندگان خدا، وقتی شما در یک گناه مبتلا میشوید داد زنید، صدا برآرید، گریان شوید، غمگین شوید، زیرا که هر کسی که در دنیا اگر گناه میکند، امروز بندگانی هستند عرق نوشی میکنند، به مردم عرق میدهند. امروز مردم های هستند در بهترین ماشین های خود دخترهای مردم و خواهرهای برادر خودشان سوار میکنند. امروز مردم های وجود دارند که از حرام کده های پروردگارشان خورده ایستادند، در حالتی که اونها میخندند، در حالتی که خیلی خندان هستند، خیلی وقتی خوش دارند. دوستان خدا میگوید من اذنب ذنبا و هو یضحک فإن الله یدخلوه النار و هو یبکی. کسی در دنیا اگر گناه میکند و این جنایت هایی که نامگیر کردم دست میزند، در حالتی که وقتش خوش است، خندان است، و درست این که پروردگار او را در آتش دوزخ داخل میکرداند و هو یبکی، در حالتی که وی گریان است، داد میگوید، گریه میکند، دیگر برای فایده نیست. ابلیس از آسمان برای چی رانده شد؟ برای که نافرمانی کرد، گناهکار شد. نوح
دنیا زیر آب ما برای چی؟ برای که قومی سرکش پیدا شد، قومی گناهکار پیدا شد. قوم عاد برای چی در این بادی سخت گرفتار شدن؟ برای سرکش شدن، گناهکار شدن. قوم ثمود برای چی جگرهای آنها از صدا پاره پاره شد؟ برای که قوم آنها سرکش شدند. فرعون برای چی در دریای نیل غرق شد؟ برای که در نزد پروردگارش گناهکار شد. اینا همش سبب در چی بود؟ قوم لوط پروردگار برای چی چپه کرد؟ برای که گناهکار شدند. با سبب گناه در همه بلا ما و شما مبتلا میشویم. خدا در قرآن برای ما و شما گوشزد میکند و ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم و یعفو عن کثیر. خدا میگوید هر مصیبتی که به سر شما میآید، ای بندگان خدا، خدای شما دوست نمیدارد شما خوار و ذلیل باشید، لیکن آن چیزی که به سر شما میآید از دست شما میآید، از گناه شما به سر شما میآید. بسیاری از گناه شما را پروردگارتان باز میبخشد. بیدار شوید برادرای عزیز. هر گناهی که میکنید خداوندتان حاضر و ناظر دانید. از خدای خود بترسید. هر روز یک گناه ذنب میشود. حبیب خدا میگوید ان العبد اذا اذنب ذنبا كان نکته سوداء في قلبه فان تاب سقل قلبه و ان زاد. اگر بنده مؤمن وقتی گناه میکند یک نکته در دل او گذاشته میشود، در قعر دل او سیاهی رفتن میگیرد. توبه کرد خداوند سیاهی را نابود میکند، توبه نکرد این نقطه های سیاه زیاد میشود. و این ابعد الناس من الله القلب القاسی. دورترین مردم از رحمت پروردگار کسانی هستند که دلهای سیاه دارند. انا توبه را معناش همین از بازگشت از گناه. توبه باید چگونه باشد؟ چگونه انسان باید توبه کند؟ من میخواهم از دین نصرانی برای شما یک مثال بیارم که در دین نصرانی ها، در دین آن شخصانی که امروز صاحب کلیسا هستند، که از برنامه های روسیه برای ما و شما نشان میدهند که در همون کلیساهاشان عبادت های خودشان نکرده ایستاده اند. توبه اونها چگونه هست؟ طبق آیین نصرانی برای توبه کردن همان شخص گناهکار نزد همان پدر روحانی می رود، نزد همان پاپی که ما و شما میگویم، نزد همان پاپ می رود و او از یک جانب می نشیند، این از جانب دیگر می نشیند و تمام گناههای خود در پیش او آشکار می کند و او را به خودش وسیله می سازد که از جانب این در نزد پروردگار طلب مغفرت کند. در آیین زردشت چی؟ در آیین زردشت کتاب دارم به نام وندیداد. در همون کتاب میگوید آدمی که گناهکار باشد باید که با پیشاب گاو آبازی کند. پیشاب گاو جمع بکند، آبازی میکند و همین پیشاب گاو با خاکستر عررش میکند و می نوشد. آدم گناهکار در دین زردشت. که بسیاری کسانی میخواهند که امروز دین نصرانی و دین زردشتی را بیدار کنند. دینهایی که اگر فتواهای اونها را، عملهای اونها را وقتی انسان میخواند بعداً به قدر دین اسلام میرسد که چی دینی پاکیزه داریم، چی دینی آلفته داریم، چی دینی داریم که در دنیا و در آخرت برای ما و شما عزت میبخشد. این شرمندگی هست که امروز مردم مسلمان ما وقتی که تکیه کننده به دین زردشت یا به دین نصرانی ها باشد، زیرا این دین ها برای ما بیگانه هستند. در دین اسلام چی؟ در دین اسلام توبه کردن
این است که وقتی آدم میخواهد که دیگر رجوع به گناه نکند، دیگر در نزد پروردگارش عاصی و روسیا نشود، فقط چیکار میکند؟ مثل بعض برادرهای ما و شما که امروز آدم توبه کننده را نزد مزارها ببریم همتر؟ نه، این گونه نیست. اینم از ضعیفی ایمان ما و شماست که انسان توبه کننده را مزار میبریم ما و شما. توبه نزد پروردگار است خلاص. انسان دست میبردارد و به سوی پروردگارش زاره و تولا میکند. ای خداوند، چندین سال ما از نعمتهای تو خوردیم، استفاده بردیم، لیکن تو را عبادت نکردی. پروردگارا، تمام آن گناهایی که در قرآن یاد کردگی بودی، همه اونها در ما مبتلا شدیم. امروز میخواهیم که همان گناهها را از ما عفو بگردانی. خدای مهربان، فقط با این مقصد دست به سوی تو برداشتم. خدایا گناههای مرا مغفرت بگردان. خداوند چی میگوید؟ وما يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحیما. خداوند در قرآن میگوید کدام انسانی که عملهای بد کرد، در جان خودش جبر کرد، امروز بیدار شد، امروز فهمید که در این مکان نجات است، در نماز نجات است، در خدا پرستی نجات است، اگر دستی به سوی پروردگار برداشت، خداوند چی میگوید؟ یستغفر الله یجد الله غفورا رحیما. این بنده ای که طلب مغفرت گناه به سوی من کرد، خدای خودش را در حالت یافت که تمام گناههای این بنده را مغفرت گردانید. خداوند این بنده ای که با یک گردن شکسته، با یک پشت گناه، با خیلی ناامیدی های آمد و نزد پروردگار خودش دعا و مغفرت طلب کرد، خداوند این گونه بنده را دعاش قبول میگرداند، گناههای او را مغفرت میگرداند. قال العلماء التوبة واجبة من كل ذنب فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تبارك وتعالى لا تتعلق بحق آدميين. علمای ما و شما چی میگویند؟ پیشواهای ما و شما میگویند توبه کردن واجب است. توبه کردن این فرض است که هر یک انسان باید به سوی پروردگارش توبه کند. توبه فرض باشد، در دوامش علمای ما و شما گفتند که گناه او فقط بین خدا و بین خودش باشد، به حق آدم، به حقهای انسانها هیچ تعلقات نداشته باشد. این حالت در 3 شرط برای توبه کننده لازم است. یکم چی است؟ ان یقلع عن المعصیه. یکم شرطی که برای آدم توبه کننده وجود دارد این است که باید که از گناه کردن باز ایستد. یعنی وقتی آمد برای توبه کردن، بعد این قدر گناههای صادر کرده، 3 شرط خداوند پیش او میگذارد. یکم این که دیگر به سوی گناه بازگشت نداشته باشد. دوم
ایندم علی فعلها. دوم شرطی که برای توبه کننده لازم است این که بر آن گناهایی که پیش کرده بود و آنها پشیمان شود، آنها را دیگر یادآور نشود. چگونه که بعضی امروز مردم ما و شما از گناههای پیش خود یادآور می شوند و آنها را باز تعریف و توصیف می کنند. این گناه میگد باید وجود نداشته باشد، باید که بر آن گناههای کردگیشان پشیمانی داشته باشند. سوم چی؟ ان یعظم ان لا یعود الیها ابدا. سوم شرط این است که چنان قصد، چنان نیتی کند که دیگر هیچگاه من به سوی آن گناهایی که مبتلا شده بودم دیگر هیچگاه باز نمی کردم. فإن فقد احد ثلاثه لم تصح توبته. علمای ما و شما میگویند اگر از این سه فإن فقد احد ثلاثه لم تصح توبته. علمای ما و شما میگویند اگر از این سه شرط یکی اینها اگر یافت نشود توبه این بنده در نزد پروردگار صحیح نشود. یکم ایستادن از گناه، دوم پشیمان شدن، سوم هیچگاه بازگشت به سوی گناه نکردن. انا همین سه شرط اگر در حالت توبه کردن ما و شما یافت نشود، آن توبه‌ای که ما و شما میکنیم این توبه در نزد پروردگار قابل قبول نمی شود. فإن كانت المعصية تتعلق بحق آدميين فشروطها 4. علمای ما گفتن اگر به شرطی که گناه این انسان به آدم وابسته باشد، بین انسان به انسان باشد، این حالت چگونه توبه کند؟ علمای ما گفتن این حالت برای این 4 شرط است. 3 تایی که نام گرفتیم، این 4مش چی؟ ان یبرأ من حق صاحبها و این كانت مالا او نحوه رده الیه و این كانت غیبتا استحل منه. حضرت ها گفتن که اگر بین آدم باشد، بین آدم به آدم، اگر به شرط از یک آدم تو مال گرفتگی باشی، مال یک پول اشیاء یک آدم در دستی تو باشد، در دستی تو باشد، هر توبه‌ای که به سوی پروردگار کنی خدا توبه تو را قبول نمیگرداند تا وقتی که مال این برادر را برده رد نکنی. اگر این مال او را در دست همو انسان اگر خودش نباشد اولاد او اگر تسلیم نکنی، هرچی به سوی خداوند از این فعل توبه هم که کنی خدا توبه تو را قبول نمی کند. زیرا این بین بنده و بین بنده هست، بین پروردگار نیست. خداوند زنای شما را می بخشد، خداوند عرق نوشی های شما را می بخشد، لیکن حق بنده را پروردگار را می بخشد. حتی می گوید اگر غیبتش کرده باشی تا اگر رفته از او کس بخشش طلب نکنی خداوند در این گناه هم تو را نمی بخشد. و این كانت حد قذف او نحوه مکنه منه او طلب عوفه. علمای ما و شما گفتن اگر به شرطی که یک انسان تهمت کرده باشی و این بیچاره از حساب تهمت تو ضررهای زیاد دیده باشد، حتی حد خورده باشد، دره خورده باشد، این حالت در علمای ما میگویند که وقتی که خیلی خدا ترس که شدی و قیامت که به یادت آمد، رفته پیش این انسان عذرخواهی کن که من تو را تهمت کردم و چقدر ضرری که این انسان از حساب تهمت تو ضرر دیدگی هست، همه اون حقها را باید که تو روپوش کنی، تمام اون ضررها را باید که تو اجرا کنی. این حالت را به سوی خداوند اگر توبه کنی خداوند توبه شما را می بخشد. این از شرطهای در توبه برای انسانهایی که بین خدا اگر گناه کرده باشند یا بین بنده، این شرطها باید که ضرور هستند.
باید که این شرط ها را ما و شما اگر اجرا کنیم، توبه ما و شما در نزد خداوند قبول می‌گردد. در روایت مسلم می آید که از توبه کردن پروردگار چقدر خوشنود می شود. حدیث روایت می کند لله اشد فرحا بتوبت عبده حين يتوب الیه من احدكم كان على راحلته. پیغمبر خدا گفتند خداوند در توبه کردن شما چنان خرسند می شود که یک مثال آوردند. چی مقدار خداوند خرسند می شده است وقتی اگر ما به سوی پروردگار توبه کنیم. خرسندی پروردگارمان تا این اندازه بود است که یک مرد در بیابان بالا یک اشتر سوار است و می آید بناگاه به ارض فلات فانفلتت منه و کان علیها طعامه و شرابه و قد ایس منه. میگوید یک اشتر داشت که بالای او طعامهاش بود، نوشاکیهاش بود. آمد در یک بیابانی که هیچ زندگی در او بیابان وجود نداشت، یک جزیره بود. وقتی از بالای این اشتر پایان شد، این اشتر از دست این مرد میگه در این بیابانی که خیلی خالی بود از دست این رها کرد و گریخت. حالان که در بالای این اشتر میگه طعام او بود، شراب او بود، یعنی زیست زندگی این در همون جزیره فقط و فقط همین اشترش بود و همین آذوقه‌ای که بالای او بود. و این مرد میگوید وقتی که خیلی ناامید میشود فاتا شجرة فاستجع، بعد میآید در زیر یک درخت خواب میکند و منتظر مرگ میایستد، زیرا در این بیابان دیگر هیچ کس برای او دستیار وجود ندارد، زیرا طعام او، شراب او، اشتر سواره او همه نابود شد، گریخته رفتند. این بنده در کدام حالت باشد شما خودتان در جای او تصور کنید. ما و شما در یک راه اگر ماشین داشته باشیم، اگر همین خیل حالت در ماشین های ما و شما ویران شود، وقتی هیچ نفری که از اونجا گذر نداشته باشد چند تا حالت ما مشکل میگردد. در این حالت میگوید در زیر همون درخت ناامید خواب میکند. در حالت خواب کردن بود. این زمان میگوید میبیند که و هو بها قائمة عنده فاخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح اللهم انت عبدي وانا ربك اخطأ من شدة الفرح. حضرت امام مسلم این حدیث روایت میکند، میگوید وقتی که این آدم بیدار میشود، آدمی که خیلی ناامید بود، تمام وای منتظر مرگ بود، نگاه میکند که بالای سرش همون اشتر با همراهی همون طعام و شرابش حاضر شده است. از جا میخیزد، چی خرسندی او را فرا گرفته است. حتی پیغمبر خدا گفت چنان خرسند میشود که وای از شدت خرسندی چی میگوید؟ اللهم انت عبدی و انا ربک. ای پروردگار تو بنده من هستی و من خدای تو هستم. اخطاء من شدت الفرح. وای خطا کرد میگد از حساب خرسندی بسیار این گپ گفت، و ایلا اگر در حالت آرامیش میشد این سخن کفر بود. پیغمبر خدا گفت که خداوند از این مردی که در این حالت اینقدر خرسندی وای فرا گرفت، در توبه انسان از این دیده خرسند میشود. خداوند وقتی ما و شما توبه به سوی او میکنیم از گناههای خود، چی خرسندی ذات پاک فرا میگرفته است که بنده من به سوی من چیکار کرد؟ دست بلند کرد و از من آمرزش گناه طلب کرده ایستاده است. در قصه ها می آید که دوره های حضرت موسی بود علیه السلام
خیلی خشکسالی آمد که هیچ باران نمی بارید. حضرت موسی برای که باران ببارد قوم خود جمع کرد، خواستند که نماز خوانند و از پروردگار طلب باران کنند. این حالت ده وحی شد به سوی حضرت موسی که ای موسی، در بین قوم تو یک نفر گناهگار است. خداوند به سبب این مرد گناهگار خشکسالی در ملک تو آورد و آسمان نمی بارد. حضرت موسی آمد در بین قوم اعلان کرد، ای مردم، گفت سبب نباریدن باران این یک نفر گناهگار در بین قوم ما بوده است. تا اگر وی از بین قوم بیرون نشود و ما از خدا طلب باران نکنیم، خداوند از آسمان باران نمی بارد. هرچند که اعلان کرد کیست همان مرد گناهگار برآید از بین قوم، لیکن هیچ تأثیری نمی کرد، اون مرد نمی برآمد. اون مرد در بین همون مردم خجالت زده شد و سوی پروردگار به دل خود توبه نصوح کرد. پروردگار گفت مرا در بین همین قوم شرمنده نکن. خدای مهربان، من از تمام گناه ها توبه به سوی تو کردم. این زمان بود که باران نگد از آسمان یک باره باریدن گرفت. حضرت موسی گفت پروردگارا، این مرد گناهگار از بین قوم نابرآمده باران بارید و این مرد گناهگار کیست و چی گناه کرده بود؟ خداوند گفت ای موسی، گفت اینقدر سالهای دراز این بنده گناهگار من گناه میکرد، من سیری او را پوشیده بودم. امروز در بین قوم وی توبه نصوح کرد، توبه کرد که دیگر من بازگشتی به گناه ندارم. پروردگارا، مرا در بین قوم شرمنده نکن. مادام این قدر سال وی گناه میکرد، سیری او را من پوشیدم، امروز که وی توبه کرد، چگونه وی من در بین مردم اعلان میکنم؟ این بنده را من بخشیدم. این قصه ها برای ما و شما عبرت است. آن برادرانی که امروز چندین سالهای عمر خود در گناه گذرانیدند، امروز در پهلوی ما و شما ایستاده و خدا را عبادت میکنند، باید ما و شما اونها را طعنه نزنیم. باید که ما و شما شکرانه به سوی خدا کنیم که یک نفر مؤمن در اطراف ما و شما باز زیاده شد. زیرا رسول اکرم میگوید التائب من الذنب کما لا ذنب له. کسی توبه به سوی خدا میکند از گناه مثل شخصی هست که گناه نکرده باشد. وقتی خداوند و حبیب خدا اینقدر بشارت ها دادند مغفرت گناه او را، پس چرا ما و شما آنها را ملامت کنیم؟ آنها را خداوند میبخشد به سبب دعایی که آنها به سوی خدا میکنند. دخل عمر رضی الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبكي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عمر ما يبكيك. از مشکات الانوار یک قصه میارد که دوره های پیغمبر خدا بود و حضرت عمر رضی الله عنه به نزد حبیب خدا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در آمد، در حالتی که حضرت عمر به نهایت گریان بود. حبیب خدا از او پرسید ما یبکیک یا عمر، ای عمر، ای وزیر من، چرا تو گریان هستی؟ سبب گریه تو چیست؟ گفتند ای پیغمبر خدا، بیرون دروازه یک جوان هست، چنان گریه دارد که گریه او مرا در گریه آورد. حبیب خدا گفتند بگذار اون جوان در آید. وقتی این جوان نزد حبیب خدا در آمد، حبیب خدا چگونه که یک کودک خودش را در بغل مادرش حواله میکند، میپرتاید،
این جوان میگوید خودش در دامن حبیب خدا پرتاب، در حالتی که خیلی گریان بود. حبیب خدا از او اولین سوالی که کردن چی گفت؟ اشرکت بالله. گفت جوان چرا گریه میکنی؟ گفت گناهی خیلی بزرگی را انجام دادم، خیلی گناهی کلان کردم. گفت اشرکت بالله، آیا با پروردگار شریک آوردی؟ اولین سوالی که بود از پیغمبر خدا به این جوان این بود اشرکت بالله شیئا، با پروردگارت آیا شریک آوردی؟ زیرا حبیب خدا میدانست ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. پیغمبر خدا میدانست که خداوند در قرآن گفته است من کسی را که در ذات من شریک می آورد اصلا نمی بخشم، بغیر شرک هر گناهی که میکند پروردگار او را می بخشد. خداوند شرکی به خدا را نمی بخشد. انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه و مأواه النار. خداوند میگوید کسی که شرکی به سوی من میآورد به تحقیق حرام گردانیدم جنت را بر او و برای این انسان مشرک با شیشگاه در آتش دوزخ تیار کردم. اذ قال لقمان لابنه یا بنی لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم. حضرت لقمان می آید وقتی فرزندش موعظه داشت گفت ای فرزند من به پروردگارت شریک نیار و پروردگارت شرک نورز که از شرک دیده گناهی وزنی وجود ندارد. یکی از صحابه های پیغمبر خدا عباده ابن ثابت بود. میگوید اوصانی خلیلی بسبع خصال، به 7 چیز پیغمبر خدا مرا نصیحت کرد. یکم چی گفت؟ لا تشرک بالله و این قطعتم او حرقتم او صلبتم. ای عباده گفت هیچگاه شریکی به خدا نیار. گفت اگرچه تو را پاره پاره کنن، اگرچه تو را در آتش سوزانند، اگرچه تو را در دار کشند، شرکی به خدا نیار. شرک چیست؟ شرک ها دو خیل میشن، شرک اکبر و شرک اصغر. شرک اکبرش پرستش آفتاب، پرستش ستاره، پرستش ماهتاب، پرستش فرشته ها، جن ها، شیخ ها، اینها را پرستش کردن شرکی به خداست. از مزارها فرزند طلب کردن، سنگ های مزارها را با زبان ها تا بوسه کردن، در دست های خودتان و فرزنداتان مره های چشمی را کشال کردن، خارها را در نزد دروازه هاتان در داخل دکاناتان کشال کردن، نعلهای اسبها را در نزد دروازه هاتان کشادن. اینا شرکی به خداست. این خدا میگوید که من نمیبخشم این شرک. و کسانی که حضرت عیسی را فرزند خدا میخوانند اینا شرکی به خداست. رسول اکرم گفتن ایاکم و شرک الاصغر، ای امتان من از شرک خوردن بسیار پرهیز کنید. قالوا یا رسول الله و ما شرک الاصغر؟ قال الریا. پیغمبر خدا را گفتن شرک خوردش چیست؟ پیغمبر خدا گفت ریا هست. کسی اگر خودنمایی میکند، کسی عبادت از برای خدا نه برای غیر خدا میکند، اینم شرک اصغر است. این جوان پیغمبر خدا هم تسوال کرد شرکی به خدا آوردی؟ قال لا یا رسول الله، از خدا پناه طلب میکنم، من شرکی به خدا نآوردم. قال اقتلت نفسا بغیر حق، آیا یگان آدم کشتی؟ پیغمبر خدا سوال کردن. این جوان گریانه گفت نه ای پیغمبر خدا، زیرا خدا در قرآن میگه من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها غضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظیما. کسی در دنیا اگر یک مسلمان میکشد، یک برادر مسلمان به قتل میرساند، خداوند به او 4 وعید میکند. یکم وعید همین که تو باشیشگاه دوزخ است، تو هیچگاه راحت جنت نمیبینی.
بوی جنت به مشام تو ای قاتل نمیرسد. و دوم لعنت پروردگار به توست. و سوم غضب پروردگار به توست. و چهارم برای تو هر گونه عذابهای دردناک در دوزخ منتظر است. روز از روزها تو هم از دست یک قاتل دیگر با کشته میشه و در این چاه دوزخ پرتافته میشه. مؤمن در نزد پروردگار قدری بلندی دارد. بار پیغمبری خدا میگوید نزد کعبه آمدن، کعبه ای که ما و شما 3000 و 4000 دلار میتیم زیارت میرویم، چه مکانی مقدسی هست. آمدن و گفتن ما اطیبک و اطیب ریحک و ما اعظمک و اعظم حرمتک. ای خانه کعبه گفت چی خوشبو هستی و چی پاکیزه هستی. ای خانه کعبه گفت چی بزرگ هستی و چی احترام بلند داری. والذی نفسی بیدی. لیکن بسوی خانه کعبه حبیبی خدا چی گفتن؟ قسم بر آن خدایی که جان محمد در دست اوست، حرمت المؤمن عند الله اعظم منک. یک حرمت مرده که مسلمانه که بیچاره هیچی ندارد، فقط نمازخوان است، قسم به خدا گفت در نزد پروردگار از تو در کعبه حرمت یک مسلمان بلند است. در نزد پروردگار یک مسلمانی که بیچاره فقط نماز میخواند، چیزی ندارد، فقط مسلمانی بر خداست، مؤمن است. حبیب خدا گفتن از خانه کعبه از تو دیده احترام انامین مؤمن در نزد پروردگار بلند است. مؤمن در نزد خدا قدر دارد، قیمت دارد. گفت نکشتم، کسی را نکشتم. گفت چیکار کردی؟ گفت گناه عظیم کردم. گفت کرسی پروردگار کلان است یا گناه تو؟ گفت گناه من کلان است ای پیغمبری خدا. عرش کلان است یا گناه تو؟ گفت عرش در نزد گناه من عاجز است. گفت گناه من کلان است. گفت آیا خدا بزرگ است یا گناه تو؟ مقصد از خدا بزرگ بودن این رحمت و مغفرت پروردگار زیاد است یا اینکه گناه تو؟ گفت رحمت خدا البته زیادتر است. گفت اخبرنی عن ذنبک، پس از گناهت مرا درکدار کن. گفت استحی منک یا رسول الله، شرم میکنم یا حبیبی خدا. گفت من شرم میکنم که این گناه را در پیش تو ظاهر کنم. حبیبی خدا گفتن لا تستحی منی اخبرنی عن ذنبک، از من شرم نکن. وقتی گناه کردی از خدا و حبیبی او شرم نکردی، الحال شرم میکنی؟ خبر ده. گفت چی گناه کردی؟ این بنده خدا، این بنده گناهگار. و حبیبی خدا گفت 7 سال شد من کسب نباشی دارم. در قبرستان مرده نو آوردن، شب میکنم قبر، کفن او را میگیرم و مرده را عریان در گلستان درم گلستان میپرتایم. 7 سال شد که در این گناه من مبتلا هستم. لیکن دیروز یک زن از زنهای مدینه را آوردن. من او را وقتی که بیرون کردم و کفن او را وقتی که از بدن این زن جدا کردم، بدن زیبای او و پاکیزه او، در دل من شیطان وسواس پیدا کرد که اینو تجاوز کن. چگونه که خداوند در قرآن میگوید لا تتبعوا خطوات شیطان انه لكم عدو مبین انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی الله ما لا تعلمون. خدا میگوید ای بندگان خدا آگاه باشید، دشمن شیطان دشمن آشکارای شماست. هیچگاه وی از شما نیکی نمیخواهد، شما را فقط به بدی میخواهد، فقط میخواهد شما با کردارهای بد دست زنید. كمثل شیطان اذ قال للانسان اکفر فلما كفر قال انی بریء منک انی اخاف الله رب العالمین. خدا باز مسئله میارد که شیطان شما را بیراه میکند، میگوید کافر شو. وقتی تو کافر شدی چی میگوید؟ انی بریء منک، ای عرق نوش، ای زناکار، ای بدبخت، ای بینماز، من از تو بیزار هستم، من از خدا میترسم. تو را کافر میکند و خودش میگه من از خدا میترسم. شیطان میگه مرا وسواس کرد،
من بالای این دختر افتیدم و او را تجاوز کردم. حبیب خدا چنان یک خشمناک شدند، چنان یک ابر سیاه پیش چشم حبیب خدا را فرا گرفت و گفت با سرعت از نزد من بیرون شو. گفت حبیب خدا وقتی این خطاب به این جوان کرد، این جوان در حال ناامید شد و به سوی صحرا رفت. وای از صدق توبه کرده بود، وای پشیمان اصلی شده بود. وقتی که وای به صحرا رفت 7 روز صاحب کتاب میگوید نه طعام میخورد، نه شراب مینوشید، نه خواب کرد. روز 7م میگوید بیچاره خاک سر در زمین گذاشت و چی گفت؟ انا عبدک المذنب المخطی. ای پروردگار گفت نزد درگاه حبیبت رفتم، حبیبت مرا راند، از همه درها امید من کنده شد، همه درها بالای من بسته شد، یگانه دری رحمت دری توست. ای خدای مهربان، همون بنده گناهکار، همون بنده خطاکار، همون بنده روسیا من هستم. خدای مهربان دست ما برداشتم با امید آن که از آسمان آتش فریست تا که من بنده گناهکار خاکستر گرداند، تا که من از عذاب دوزخی تو پناه. این سخن گفتگی در عرش پروردگار میگوید در جنبش آمد، رحمت پروردگار جوشید. در حال جبرائیل روان کرد، گو رو گو بر حبیب من بگو. اولا پروردگار با او سلام میگوید و بعد بگو که با این یک گناهی که این بنده نزد او آمد خواست که از پروردگارش شما مغفرت طلب کنید، این بنده مرا راندی. اگر روز قیامت امتان او چنان گناهایی دارد که از کوه بلند هستند، اونها را چگونه رفتار میکرده باشد؟ این ارسلناک رحمت للعالمین. به حبیب من بگو که این محمد من رحمت برای عالمیان فرستادم، باید برای مؤمنها رحیم و برای گناهکارها باید شفیع باشد. حبیب خدا را وقتی این سخنها را حضرت جبرائیل به حبیب خدا گفت، در حال یک نفر روان کرد که رفته از صحرا گوید بیاید، بشارتی به مغفرت گناه دهیدش. وقتی رفته گفتن و این جوان میگوید همراه این شخصی روان کرده به نزد حبیب خدا آمد که میگوید نماز شام بود. حبیب خدا در نماز بودند. وقتی حبیب خدا میگوید سوره فاتحه را خواند، این جوان میگوید در همون صف ایستادگی بود. دوم آیتی که سر کرد در این آیت آمد. در کدام آیت؟ یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبة نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سیئاتكم و یدخلكم جنات تجری من تحتها الانهار. این آیت خوان حبیبی خدا. این آیت چی معنا دارد؟ معنای این آیت همین است که کسانی که ایمانی بر خدا دارید و سوی پروردگارتان توبه کنید، خدای مهربان همه گناههای شما را مغفرت میکند و بعد مغفرت شما را وارد جنت میگرداند. وقتی این آیت میگه خوان، این جوان در بین قوم بود، میگه و یک صدای آه گفت، آوازش بلند شد. وقتی نماز انجام یافت، دوستان خدا وقتی نماز بود کردند، سلام دادند، میآیند جوان میگوید با همان روی غلطیدگی پهلو میگردانند که ها جانش برآمده است. این گونه بنده با این گونه گناه خداوند گناه او را بخشید. خداوند برای او بشارت روان کرد که ما گناه او را بخشیدیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین
انشاءالله در این باب توبه یک جمعه دیگر خدا خواسته باشد با شما صحبت میکنیم، زیرا بسیاری از حدیث های پیغمبر خدا ناگفته ماند. فقط و فقط ما و شما فراموش نکنیم که هر روز باید که ما و شما به سوی پروردگارمان توبه کننده باشیم، زیرا چگونه ای که در خطبه حدیثی که خواندیم از پیغمبر خدا کل بنی آدم خطاؤون و خیر الخطائین التوابون، این حدیث ترمذی هست. پیغمبر خدا گفت همه فرزند آدم خطاکار است، اگرچند کوشش میکند لکن از سهو و قصور، از سهو و کمبودی ها هیچ وقت خالی نمیماند بنده مؤمن. همه وقت البته انسان بی خطا و بی سهو نیست. از این خاطر حضرت گفتند بهترین خطا کننده ها همان کسانی هستند که توبه کننده به سوی پروردگار هستند. برای من هر روز ما و شما باید توبه به سوی پروردگار کنیم با این کلمات هایی که استغفر الله و اتوب الیه. طلب مغفرت میکنیم به سوی تو ای پروردگار و توبه میکنیم به سوی تو از جمیع آن گناه ها و سهو هایی که از ما بندگان تو سر میزنند. این کلمات همچون تسبیح باید که در زبان هر کدام ما و شما باید که وجود داشته باشد. فقط و فقط به سوی پروردگار ما توبه کنیم تا که خداوند ما و شما را گناهان مغفرت بگرداند. خدای مهربان عاقبت همه ما بندگانت را به خیر بگردانی و خدای مهربان همه ما بندگانت را توبه کننده بگردانی و در دل آن بندگانی که امروز در فسق و عصیان گرفتار هستند خدایا این لذت توبه را در دل آنها هم جایگیر بگردانی و آنها را از این راههای خطا، از این راههای خیلی